اجلاسی 16 شورای عالی تاجیکستان که 16 نوامبر سال 1992 در قصر ارباب شهر بوستانی خوجند برگزار گردید، در تاریخ دولتداری نوین تاجیکان اهمیت نهایت مهمی سرنوشت ساز دارد. زیرا محض همین اجلاسی سبب گردید که تاجیکستان نو به استقلال رسیده از گرداب جنگ تحمیلی دشمنان ملت تاجیک رها یافته، دولت از نیستی و ملت از پراکندگی وارهاند. یکی از پدیده‌های نادر در کار این اجلاسی با آوازدهی اکثریت وکیلان خلق به حیث رئیس شورای عالی انتخاب گردیدن محترم امامعلی رحمان میباشد که نوابسته از وضعیت بحران سیاسی، اقتصادی و فضای ناآرام جامعه توانستند تقدیر دولت و ملت را بر ذمه گیرند و با زحمت‌های بردوام و اقدام‌های سازنده در یک مرحله کوتاه سیاست دولتی را به مجرای نو رشد وارد سازند. با مقصد قدرشناسی از خدمت‌های ماندگار پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، همساله سنه 16 نوامبر روزی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تجلیل می‌گردد. کارشناسان بر آن نظرند که آموزش هرچی بیشتر این رویداد سرنوشت‌ساز پهلوهای باز هم مهم آن را روشن می‌کند و نقش سروری سیاسی که نوابسته از وضعیت مرکب توانست ملت را سرجم کند و دولت را پایدار گرداند بیشتر واضح می‌گردد. با این مقصد همساله در کشور عزیزمان بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همایش‌های علمی نظریوی دایر می‌گردند. کارمندان دیرکسیای ساختمان انشاءات‌های حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با درک مسئولیت از شناخت رسالت پرزیدنت در موضوعهای اهمیت سرنوشت‌ساز اجلاسی 16 شورای عالی، نقش تاریخی وکیلان خلق در برگزار نمودن اجلاسی 16 شورای عالی و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رمز احترام و ارزش‌گذاری به خدمت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن نشست علمی نظریوی معروضه‌ها قرائت نمودند. طبق ماده قانون جمهوری تاجیکستان درباره روزهای عید در سراسر جمهوری تاجیکستان روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تجلیل می‌گردد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچون شخص برجسته ملت در بنیاد نظام دولتداری تاجیکستان صاحب استقلال برقرارسازی ساخت کنستیتوسیونی برپا نمودن صلح و وحدت ملی نقش بی‌اندازه گذاشته سال 1994 طریق آوازی عمومی خلقی انتخاب گردیده در اعمار نظام دولتداری صاحب اختیار حقوق بنیاد دنیوی یگانه و اجتماعی نقش ارزنده گذاشته ملت را از پراکندگی، دولت را از نیستی، خلق را از جنگ شهروندی رها نموده در رشد سیاسی، اقتصادی و اجتماعی، فرهنگی و تاریخی تاجیکستان صاحب استقلال خدمت بزرگ تقدیرساز نموده است. 16 نوامبر در تاجیکستان جشن دولتی روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تجلیل می شود. تجلیل روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای هر یک ساکن کشور باعث افتخار بوده. آن چون رمز قدردانی و خدمت‌های ناتکرار تاریخی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میباشد. گفته شد که در آن شب روزی حساس و پرتعلقه وضعیت سیاسی و اوضاع ناآرام جامعه صرف نظر از جوان بودن رئیس آن وقته شورای عالی محترم امامعلی رحمان توانستند که بار سنگین تقدیر دولت و ملت تاجیک را بر دوش گیرند و در یک مرحله کوتاه با خرد ازلی و سیاست عاقلانه و خلق‌پرورانه وضعیت را به اعتدال درآورند، ساختارهای فلج گشته را برقرار سازند و دولت را به مجرای معین پیشرفت وارد نمایند. این جسارت و شجاعت و جوانمردی را ملت تاجیک هرگز فراموش نخواهد کرد و همیشه به خدمت‌های بی‌نظیر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در برقرار نمودن صلح پایدار در کشور و فراهم آوردن شرایط زندگی ارزنده ارج خواهد گذاشت.